دوستا و قومای گل سلام. از مو 11 بجه و 10 منیت تیمای شاوسته مای محرم تازه شروع داخل شده دیگه. مو برای واک برو بدرش دادم روز مخمل آونشت که واک برو بدرشنم امرو نال کی واک مادو لایت خلو است. شاید ویدیو کست صحیح نه معذولی از معذرت میخوایم. کم سے کم آواز شی ما آدیو ریکاردینگ شی امیدم که صحیح باشه. خب از خاطری که ماه محرم است وقت یک ریزه خیال را میتا که واقع اونم قدر شما شیر کنم ویدیو زیاد دور دراز نمیشه دیگه. ما امروز را پیور مذهبی دیسکشن خود ما خود مذهبی آدم نیستم البته، لیکن میخوام یک خالصتا مذهبی دیسکشن قدر شما کنم امروز. خب اردو ای دیسکشن که معمولم منبعش کست قرآن کریم است. خودون چون خبر استن که منی قرآن کست دو قصه کست بیان شده نه. یک قصه ابلیس که ورمو شیطان مگی و دیگر کست قصه حضرت آدم علیه السلام. برحال ما دزی نمگم که مطلب شما ساینسی لحاظ و چیزاری، لیکن مطلب چرکی امروز پیور مذهبی است و ما آخرش باز مقصدی از این دیسکشن هم قد شما میخوایم بگم. خب منی اردو ما چری اردو کرکتر گرفتم از خاطر زی ما گرفتم که دی اردو کرکتر از لحاظ قرآنی کسا اردوشی نافرمانی خدا را منه، لیکن اردوشی نتایج ازو کسا بالکل مختلف آمده دیگه. اینالی ابلیس کی نافرمانی مونه بز اور خودن چو خبر استن که مطلب رانده درگاه پروردگار میشه، لیکن انسان کی نافرمانی مونه انسان خالی از منی بهشت برو بدر میشه بلی زمین اما مایه، لیکن انسان یا آدم او کسی بلی زمین خلیفت الله جور میشه. خب بز اینالی مو میخوایم خالی اردو دودن تفریق اردوش کسی نافرمانی پروردگار کده یک جای میرسه یک مقام حاصل نه، یک دیگه مقام دیگه کسته مطلب رد میشه از منی چیزه. پیش از اینکه مطلب مو پیش بریم ما میخوایم یک چند نه کرکتر شیطان را کسته برایشون بگم، شاید کسته برایشون دلچسب باشه. چرا که منی زی این منی اسلامی نریتیو کسته یک کټه پاراډاکس است. خب او پاراډاکس د بنیاد از او پاراډاکس مطلب یک آدم که مطلب یک صوفی کلان است د نامی حلاج دیگه. اور خود چون خبر استن که منی اشعار صوفیانه کافی کسته ذکر از وسته، حتی که امام خمینی منی شیخ کسته ذکر شمونه که مگه همچون منصور خریدار سریدار شدم اشاره بری طرف ازی است دیگه. او پاراډاکس هم کسته ما میخوایم طرفش اشاره کنم. خاطر ما میخوایم اول کم امی درباره شیطان کسته مو بگی گپ شیر مطلب امی ابلیس را مو گپ شیر میزنی. از تمام کټه چیز در نظر از ما که زیاد اهم است او است که شما ارتوخ کن که شیطان مطابق قرآن کسته جن بوده. خیال از ما که سوره کافه منیزو کسته ذکر شما ما چرا که میموری والا گپ میزنم شاید ما دیگه سوره واشر که 3-4 سوره کسته مختلف جایا کسته ذکر شده نه. بس برحال ما رفرنس نمیدم کوت نمیدم اگزکت چرا که چیزایی، لیکن اگر شما بخواین ما کسته پیدا منم برشم. برحال منی زو کسته مطابق قرآن کسته ابلیس جن بوده، لیکن او کسته از بست که زیاد عبادت کده د بنیادی عبادت خو، د بنیادی تقوای خو، د بنیادی زهد خو و د بنیادی علمیت خو کسته او د درجه فرشته ها مایه د لیول فرشته ها یعنی الیویت میشه مطلب پروگرس نه پروموشن چه میشه او کسته د منی فرشته ها مایه. و مطابق کانتکست عیسایا کسته اور مگه که او کسته یک فرشته بوده مطلب اور د انگریزی مگه فالن انجل کسته یک فرشته بوده که از تا پرده دیگه مطلب تو پروموت میشه بس دیموت میشه نه، مطلب از اون مقام خود تو از منزلت خود کسته تو پایین مایم زو خاطر میگه یک فالن انجل است و مطابق عیسایی اینترپریتیشن. خب به هر حال
دیگه مقصد از ما این است که مطلب یک جن او پروموت میشه مور در لیول فرشته. دیگه مقامش که ما شما رو بگم او است که از لحاظی مطلب در مقامش اگر تو بخوای بگی مطلب مومن پیغمبر حضرت موسی علیه السلام رو میگی کلیم الله، یعنی یک انسانی که قد چیزا که است قد پروردگار گپ زده، نه یا حساب کنی یک موجودی که قد پروردگار گپ زده، تکلم داشته. دیگه این حال منیزو که است شیطانم است، شیطانم که است کلیم الله بوده. و این ما چطور میگم این دعوا رو که مطابق قرآن است، مطابق آیت قرآن است که منیزو که است مگه خودی آیت قرآن پروردگار شیطان پرسان خود تو چرا نافرمانی از مرا کردی؟ او چیز ثابت شد که تو نافرمانی کردی. بازو مگه ما که است از آتش جور شدم و ای که است از خاک که است جور شده. مطلب ای که است جواب شیطان نه که مثلا ما درجه از ما بالا دیگه، مطلب ما باز ای مطلب از خود خیلی انترپریتیشن داره، نه که مطلب مگه تو ظاهری گو چیز که است تو نکو مقصد چرا که هر استوری که مطلب بیان میشه دیگه معنی مذهب خو مطلب از خود یک مقصد داره دیگه. اینجی نامگه مقصد از این چیز است، مقصد از این استوری بیان کدو یک مطلب پروردگار تکلم منق شیطان و شیطان پرسان او مگه خو ایر تو کس از خاک جور کده مرک است تو از آتش جور کده. مگه شیطان با وجود از که تقوا داشته، خو زهد داشته، تقوا داشته، ایمان داشته، خو مؤمن بوده و علمیت هم داشته، یعنی تو میتونی فول کتا عالم دین باشی، فول زاهد و تقوا داشته باشی. لیکن اگر تو انسان ها رو در بنیاد ظاهرش جج کردی، در بنیاد ظاهرش اگر تو جج کردی بس تو مطلب کاری تو کار شیطانی نه. مقصدی قرآن مطلب یک چیزیش که مطلب استوری نقل نه، مطلب انسان ها رو تو در بنیاد ظاهرش تو نمیتونی چیزا کنی. لیکن مقصد از این ویدیو اون نیه، مطلب ما خالی شما رو می‌خواست یک انترپریتیشن دیگهش کنم. خب ما درباره مقام شیطان و فهمیدو گفت ما گفتم یک مقام دیگهش که مطلب صوفیان مگه که منیزی منصوری حلاجم است که او مطلب ذکر شرمونه او است که مگه یار دمنی کائنات حقیقت که موجودات شده مطابق اسلامی والا انترپریتیشن دیگه، مطلب مذهبی والا انترپریتیشن مطابق از نه منی چیزا دیگه مطابقی از نه دیگه از شیطان که د بال یا گودن موحد تو پیدا نمیتنی. یعنی مو همیشه کست چرک منی مذهبی چیزا کست گب عزیز زدم شنه گبی شرک زدم شنه مگه شرک و یک گبر کست ناکلو خاص پر منی چیزی از مو کلو فوکس میشه منی مسلمانا کی فلانی کافر چرکی و شرک منه، فلانی کافر چرکی و شرک منه ایو تنو تن دیگه. ابلیس از تمام زیاد موحد ترین وجود است. از خاطر ازی که وقتی که پروردگار مگه که وقتی که پروردگار آدم را خلق کنه از وقت مگه خبر تو اینیر کست سجده کو بس شیطان انکار نه دیگه. اینی مگه سجده صرف برای پروردگار، ما صرف واحد چیز را که ما مطلب عبادت مونم یا سجده مونم او پروردگار است. از پروردگار برو ما دیگه هیچ کس عبادت نمون. حتی که وقت خود پروردگار مگه این یک موجودی بغیر از مره تو کس بور عبادت کو مطلب برش سجده کو انکار نه. مطلب تمام فرشته کس سجده نه گه خدا تعمیل شرمونه، لیکن شیطان اور کس حکم ادولیش نه دیگه. عالم مطلب منی چیزا کسته مطلب منی اسلامی دنیا منی مذاهب والا کسته شما وش بنن که مردم زور بله این امزی چیزا میزنه نه علمیت که مطلب خو فلانی چی قص کټه عالم دین است، تو مفتی بودی یا تو کټه مجتهد بودی یا تو کټه چیزا بودی مردم اونو چیز را تو هو چی قص کلو کتاب لیکای کده چی قص کلو عالم دین چی قص علم داره. علمیت معیار دیگه تقوا مگه تو خو چی قدر تقوا چی قدر زاهد چی قدر عبادت گزاره چی قدر چیز است. لیکن امو آدمایی که مطلب ما نمیگم تمام علما، نمیگم مطلب یک حصه علما که مطلب آمادن بله حکومت آمادن د اختیار آمادن. مثلا شما
طالبور که است وشمنه در افغانستان که ما مولای دیگه ما حکومت اسلامی رو ورده و اونا که است عام آدم ها رو مگه اینا که است جاهله و شما که است بله حکومت چطور خو عام آدم ها که است جاهل است مو عالم دین است عام آدم ها جاهل است همزو خاطر اونا حق انتخاب نداره مو که عالم است مو هی باید انتخاب کنی و امرکم شورا بینهم وقتی که مطلب تو میخوای مشورت کنی تو نمیتونی جهلا کنی عام آدم ها جاهل است همزو خاطر مو خزنا ضرورت نداره مشوره کنی مو اگر میخوای امیر انتخاب کنی مو میخوای اگر گورنر انتخاب کنی مو میخوای اگر یا گودنه که منه حکومتی عهده باید و امرکم شورا بینهم موز منه مشوره از خود منی خوکی مشوره کنه و کسی باید صرف کسی اونا باشه که اونا عالم دین باشه و تقوا داشته باشه و مطلب مقصد تقوا اونجا دیگه خودش خبر استن که ریش بلو و برود بلو و پیچه خنتا بال کنه و نماز بخوانه و فلانی کنه و نورش خبر است دیگه مگه خو مو صرف مو هی حق داره که مشوره کنی منی خو و مو هی حق داره که امیر انتخاب کنی بس امیر واجبه که بله تمامی کسته دیگه ما شما خالی میخوایم بگم که مطلب برای ساده بیان شما لازم نیست که مجتهد باشین عالم دین باشین چرا که دین برای عام انسان آماده دیگه برای هر فرد آماده برای یک عام انسان برای عام فرد قرآن در ساده زبان فهم شما رو مگه تو میتونی عالم دین باشی و تو میتونی پرهیزگار باشی لیکن اگر تو انسان ها را در بنیاد ظاهر شی در بنیاد چیزی شی تو جج کردی تو خود خور ازو بال خیال کردی تو تکبر کردی و تو کرامت انسانی را اینی اصل گبه که ما میخوایم ذکرش کنم و جیش کنم اینی است که معیار او کرامت انسانی کستنه از بله علمیت از بله تقوا که بالتر است وقتی که تو یک انسان کرامت شره شرف شره یک انسان اگر تو ذلیل کردی فرق نمونه که تو چقدر کٹا عالم بوده و تو چقدر زاهد بوده چقدر چیزا بوده تو کسته از درگاه پروردگار مردودی مطلب برای خدا کسته تو یک ناپسندیده شخص استه در نظر از ما که انترپریتیشن شما میتونه قد از ما دیسگری کنین دیگه مطلب برداشتی از ما اینمی است همزو خاطر ما وقتی که میگم که نامگه مو هی حق داره که شورا کنی منیخو مو هی حق داره که منیخ مشوره کنی کیر انتخاب کنی و حکومت مو هی حق داره حکومت تشکیل بده وزوات که حکومت کرد بس بله عام آدم ما مردمار کست تذلیل شمونه مردمار کست سرکلیشر لب روड ساده شو روی دریگا روی شر سیا کو یا مستن کست موی شر کٹ کو یا ریش کٹ کو یا دوده یا خاتنور بال کو منی گاڑی خو ټپ کو روی دریا ولاتایش یا روی دری شوشی ذلیل کو مردمار دوده ها وقتی که تو یک انسان را تذلیل شرمونی روی دروی مردم کسته چای که او هر رنگ انسان باشه سه میتونه ریډی والا باشه رکشا والا باشه ها میتونه ریش داشته باشه نه داشته باشه اصل یه چیزه که کرامت انسانی انسان تکریم داره خب این حال ما میخوایم دیگه انترپریتیشن چه بگم چرا ما دوباره کرامت انسانی قصد رو زور میزنم از خاطر ازی که وقتی که مطابق قرآن وقتی که پروردگار انسان را خلق منه از خاک خلق منه بزوات او تمامی فرشته را مگه شما نیکسته سجده کنی را تمام فرشته سجده نه سوای شیطان چرا که شیطان کسته مغرور بود در بنیاد علمیت خود در بنیاد تقوای خود در بنیاد ازی که او از آتش جور شده و انسان کسته از خاک جور شده دیگه او بز دیگه عالی چرا پروردگار مطلب حکم داد که مطلب چیزا کنو بله انسان سجده کنو اونو یک آیت دیگه قرآن ما از خاطر ازو که پروردگار میگه وقتی که ما انسان خلق کردم فنفخت فیه روحی ما کسته پس منی ازو کسته روح خورده میدم یعنی منی انسان مطابق اسلام مطابق قرآن روحی پروردگار است همز خاطر شما میگن نام ما نه نام روح الله یعنی نام آدمار چه گونه آدمار نامش روح الله شنده روح خدا پس امزو خاطر و اصل یک ټکړه خاک نه بوده انسان اصل کسته او منی زو خدایی پروردگار بوده کرامات
پروردگار بده. همزه خاطر روح میگم ما منیزی روح از ما است. این بیشک انسان است. این بیشک تو خاک معلوم میشه لیکن منیزی روح از ما است. همزه وقت اگر تو تکریم ازیر منی یعنی تو تکریم پروردگار منی. اگر تو تکریم انسان ها منی یعنی تو تکریم پروردگار منی. اگر تو انسان تذلیل شو منی تو حساب کن تو تذلیل پروردگار منی. برداشت از ما است. این از علمیت کده بالا. فرق نمونه تو چقدر کلو علم داره. فرق نمونه تو چقدر تقوا داره. اگر تو هر چقدر تو عبادت کنی چرا که عبادت از تو دیگه مطابقی برداشت است دیگه فرق نمونه تو چقدر عابد است چقدر زاهد است لیکن اگر تو پروردگار تذلیل شي کردی بس در نظر از ما که شاید پروردگار دیگه شاید خوشی نمایه. وقتی ما میگم پروردگار تذلیل شي مطلب چی است که منی هر انسان روحی پروردگار است. یه ما خو نگفتم یه آیت قرآن ما خود جیب خبرو بدرنم خودی پروردگار میگم وقتی ما انسان جور کردم فنفخت فیه روحی ما منی ذکر روح خوران دختم. پس هر انسان اگر تو تکریم شی منی تو عزت چر منی تو حساب کن تو عزت تو تکریم پروردگار خو منی د جایزی ای خو زبانی نه که تو میگی سبحان الله د منی نماز که تو میخوانی سبحان الله ای زبانی است. هر کس کی در نظر از ما هر وقت که تو یک انسان ریسپکت منی یگو باکول میگن یگو اجای میگن از روخش کار پرانی تو تکریم شمونی عزت چرمونی یگو بچی ریزر مونی یگو ناتوان مونی یگو غریب مونی یگو کمزور مونی مغرور نمشی دزی که مطلب یار ما کلو پیسه دارم یا ما کلو علم دارم یا ما کلو مقام دارم یا ما سر طاقت هستم ما سر قوت هستم. یگو انسان دیگر بینگنی دزین تو وای هو یاری میله ای پیر است ای کمزور ای نحیف است پس ما از اینکه زورآورتر هستم ما از اینکه خوبتر هستم ما از اینکه خوشنمایتر هستم ما از اینکه جوانتر هستم ما از اینکه زیاد علم از ما. هر وقت که گواه دل انسان ما مطابق از ما برداشت از ما از دین از اسلام اینمی است که تو سبحان الله است تو صرف کلام است صرف یک گپ است او ارزش نداره چرا که تو بلیزو ایمان نداری. او سبحان الله در نظر از ما گفت سبحان الله گفتو در نمانی نماز شاید ما مگم چیزا نباشه مثلا تو دروز دل خرم هر وقتی که تو یگو انسانی کمزور ضعیف چیزا که تو فهم گفتی یار منیم زی روح پروردگار منیم زی اگر تو تکریم کدمی روح الله امی روح الله امی بشک غریب بشک کمزور بشک باکول بشک بدنمای بشک ناجور امی روح الله بس اگر او تر تکریم زور کدی بس در نظر از ما اونمو تو عملی طور پر تو میگی سبحان الله در نظر از ما و پروردگار عملی سبحان الله از زبانی سبحان الله زیادتر خوش داره. ایرو مشتور نه ایرم زی استوری قصه شیطان منی. خب دیگه اینی یک ساده استوری از این بود. خب در مقابل چی انسان هم نافرمانی خدا نه مثلا کسته انسان هم مطابق قرآن دیگه انسان وقتی که شرمنه بیشت است انسان را خدا میگه که یا حضرت آدم را خدا میگه خب تو تمام چیز خورده میتونی سوای نمزی یک دانه درختی یک شجری ممنوعه دیگه اینی یک شجر یا اینی درخت یا اینی میوه دیگه دیپند تو کدام اینترپریتیشن میگیری مطلب تو انزی ترمانه نمیگه یار میر نخر دیگه یا نزدیک امزی نرو. برحال انسان کیوریاس آدم کیوریاس میشه او رو مخره نافرمانی پروردگار نه لیکن وقتی که نافرمانی نه از بعد آدم پشیمان میشه از کردار خو پشیمان میشه از کرده خو پشیمان میشه از کار خو پشیمان میشه و امزو خاطر از پروردگار معافی میخواه و امزو خاطر که است پروردگار بشک شیر مگه خو چیگه تو نافرمانی کردی تو از بهشت رو ما برو بدرنم لیکن تو دولی زمین تو نماینده از مای تو خلیفه از مای تو خلیفت الله است دیگه انسان هیچ وقت شما علمیت چرا یا تقوا و زهد چرا شما ذکر شاید و قض نکن چیزا نکدی مطلب او درجه مطابق چیزا دیگه مطلب تا نبوده که رنگ شیطان رو که جن باشه و رفته باشه در درجه چیزا رسته باشه مطلب انسان بوده آدم بوده دیگه اول آدم لیکن وقتی که دیموت هم میشه بازم کسته رتبه یک تایپ رتبه مخصوصی دیگه میگیره که رتبه کسته از فرشته ها کده هم بهتر رتبه دیگه چرا از خاطر زو رتبه که او
نماینده پروردگاره، یعنی نمایندگی پروردگار صرف در حد زبان نیه دیگه. یعنی شما مطابق اسلامی دیگه، مطابق دی هر کاری که پروردگار نه انسان قابلیت چی داره دیگه مونه. پروردگار تخلیق نه انسان هم تخلیق نه دیگه. پروردگار علیم انسان هم علیم است. از قدرت شما نوشنه بله نیچر دیگه قابو حاصل نه. صلاحیتایی که انسانی داره صلاحیتایی خدا است. ایر نه که ما خالی بگم منی دنیای ساینس هم مگه انسان ها کسته گاد لایک چیزا کسته در پیش شما ده طاقتای پروردگاری منی شما ده. چطور؟ حال مثلا تو میتونی دی ان ای تو چینج نی دیگه. دی ان ای که انسان ها چینج نه، یعنی تو ژنتیک انجینیرینگ که آدم ها تو گپ شمیز نی. خو یک کار است که کاری تو بالکل منی تخلیق دیگه. کار تخلیق است، کاری خلقیت است دیگه. یک تو انسان بال میشه یک کٹه وزنی آینگ بال نه دوری آسمان و ایم منه که موری دیگه پلانیت سر کسته چیزا که یاد عمق سمندرام و رها خلاصه که است. شما خبر دیگه ما قد شما چیز بگم دیگه میال بله زمین هر چقدر که جاندار دیگه بوده و نار تمام انسان متیخ کرده. از شیر و پلنگ گرفته تا انسکتس تا باکتریا و ویروسیز دیگه او چیزی که قچی معلوم نمیشه زور گرفته تا کلانترین جاندارا انسان کسته سرش زور شده قابو کرده دیگه. خب گارد لایک پاورز داره انسان دیگه. پس صرف اینی است که انسان ایموشنز بسیار ابتداییه. خب به هر حال ما ساینسی دیسکشن نبودی، توتالی مذهبی دیسکشن بود از خاطر ماه محرم. ما بنی یک لوپ هی کسته میگشتم دیگه. بخشش باشه ویدیوی شما کلو چینجز نمایه، خود دارک است، شاید یک چیز معلوم نمیشه. یعنی یک واکوی دیگه، یک ریزه چیزایی که مردم برای واک ما طرف اسکول پرایمری اسکول الیمنتری اسکول واسه اینجا چیز است دیگه. شاید خاص چیز دیدنی نباشه، ما خواستم خالی آدیوشی امیدم که سه ماده باشه. به هر حال مذهبی دیسکشن خودشم خبرن هر منی مذهبی دیسکشن هزارها اینترپریتیشن مردم از خود داره. لازمی است شما یک گلوکشم شاید قد اینترپریتیشن از ما یا قد برداشت از ما اگری نکن. شما اگر در نظر شما ما گوی جای اینترپریتیشن از ما صحیح نیست، ما خوشحال میشم بشنوم اینترپریتیشن از شما را. اگر شما گو سوال دارین، اعتراض دارین، تنقید دارین، بهتر ایده دارین از ما برسونین، ما خوشحال میشم. ما ویدیو رو منج بندم، ما خود ما واقع از ما جاری میمونه دیگه. گپ از ما خلاص شده. روستیم اگر یک تو نمیشه ویدیو از شاید صحیح نه. روستیم گوشنین روستیم خوش، شاوشیم گوش منن شاوشیم خوش. یک جهان تشکر.